سلام سلام، احوال شما خوبین؟ ویدیوهای انبساط رو دیدید؟ ما انبساط طولی و خطی رو گفتیم، بعد ویدیو انبساط سطحی رو گفتیم. اگه دیده باشید ویدیوشو، حالا امروز میخوایم توی این ویدیو راجع به انبساط حجمی صحبت کنیم. بهتون پیشنهاد میکنم اگر ویدیوهای خطی و سطحی انبساط ها رو ندیدین، حتما از این بالا براتون میذارم لینکشو، برین استفاده کنین، اونا رو نگاه کنین، بعد بیایید انبساط حجمی. این خیلی بهتون کمک میکنه که بهتر یاد بگیرید. لایک و کامنت و سابسکرایب هم فراموش نکنین. ببینید من پای تخته دوباره نوشتم که انواع انبساط های ما خطی بود، سطحی بود و حالا حجمی رو امروز میخوایم بگیم. راجع به انبساط خطی گفتیم دلتا ال مساوی بود با L1 آلفا دلتا تتا، اینا ضرب میشه. انبساط سطحی بچه‌ها همین بود، فقط یه دو اینجا اضافه میشد و L تبدیل میشد به آ، 2 تا آ1 آلفا دلتا تتا. اونم به خاطر اینکه چون 2 تا سطح داشت انبساطش 2 برابر در واقع ضریبش میشه 2 آلفا. تو بعضی کتابا اینا رو اسمای جدید میذارم ولی ما با همین اسم می‌نویسیم. دلتای وی یا حجمم بچه‌ها حالا مطابقت میکنه با همین. ببینین اصلا کی ما انبساط حجمی داریم بچه‌ها؟ وقتی که میبینیم به یه جسم که گرما میدیم در 3 بعد افزایش طول پیدا میکنه. مثلا اگه مکعبه هم طولش هم عرضش و هم ارتفاع منبسط میشه، بزرگتر میشه، پس انبساط ما از نوع انبساط حجمیه. به این دلیل وقتی میگیم حجم، اولا حجم ما با وی نشون میدیم. تغییرات حجم رو که خواستیم پیدا کنیم میگیم دلتای وی. حالا چون گفتیم 3 بعد داره هر مکعب یا هر در واقع حجمی دارای 3 بعده، پس بچه‌ها این دفعه آلفای شما 3 برابر میشه، یعنی یه آلفا به علاوه یه آلفا به علاوه یه آلفای دیگه، یه آلفا مال طول، یه آلفا مال عرض، یه دونه هم برای ارتفاع. پس 3 برابر میشه. میگیم حجم اولیه رو باید ضرب کنیم در 3 تا آلفا. بعضی کتابا مثلا به جای 3 آلفا اسم بتا روش میذارن و فرقی هم نمیکنه. دوباره ضربش کن در دلتای تی یا دلتا تتا که ما اینجا معمولا می‌نویسیم. پس این شد فرمول تغییر در واقع انبساط حجمیمون یا حجم افزایش پیدا کرده. این که مثلا حالا مکعب چقدر حجمش زیاد شده یا هر شکل دیگه‌ای مثل یک کره یا مکعب مستطیل چه حجمی درش اضافه شده. میتونید اینو بچه‌ها ساده ترش کنید، بگید دلتا وی مساوی، همیشه ما ضریب عددیمون رو بچه‌ها قبلش میذاریم، یعنی میگیم 3 باشه V1 آلفا دلتا تتا. این شد فرمول انبساط حجمی. حالا دونه دونه معرفی کنیم که اینا چی هست. دلتا وی ما که میشه چی؟ انبساط حجمی یا میزان افزایش حجم. 3 که عدد ثابته، V1 حجم اولی است بچه‌ها. یادتون باشه حجم واحد اصلیش متر مکعبه، چه حجم اولیه چه انبساطش. آلفا بچه‌ها میشه ضریب رسانشمون، همون باز جنس ماده مشخص میکنه که این عدد چی باشه. واحدش عکس درجه سانتیگراده. و دلتا تتا هم که همیشه میدونین اختلاف دما به حساب میاد، درجه سانتیگراد، یا میتونه دلتا تی باشه درجه کلوین. به این ترتیب شما افزایش حجم یک ماده رو به دست میارید. حالا اگر خواستید حجم جدید یا حجم ثانویه رو پیدا کنید، مطابق همون فرمول های قبلی که برای انبساط گفتیم دیگه بلدین حتما دلتا وی مساوی هستش با وی ثانویه منهای وی اولیه. دلتا وی افزایش حجم و V2 حجم ثانویه است.
ثانویه V1 مونم میشه چی بچه ها؟ حجم اولیه. همه هم باید واحداش متر مکعب باشه بچه ها. اگر باز دوست داشتید فرمول ساده تری بکنید، یعنی اینکه یک مرتبه V2 رو به دست بیارید، میتونید بذارید تو این فرمول که V1 در 1 به علاوه 3 آلفا دلتا تتا. اینجا V2 یهو به دست میاد. حجم اولیه رو در 1 به علاوه 3 برابر آلفا ضرب در دلتا تتا ضرب میکنید. هم میتونید یهو از این برین، همین که از این دوتا فرمول استفاده کنید، هیچ تفاوتی نداره و دیگه بستگی داره که شما با کدوم راحت ترید. اگه این درس رو خوب فهمیده باشید، حالا میخوایم انشالله بریم سراغ چی؟ مثالش. ببینیم این حرفایی که زدیم چجوری استفاده کنیم ازشون. خب میگه چی؟ میگه دمای یه مکعبی به این ابعاد بر حسب سانتیمتر. خب من اگه داده ها رو اینجا براتون بنویسم، این ابعادی که داده ابعاد اولیه است، یعنی قبل از این که بیایم به یه جسمی گرما بدیم. پس میشه حجم اولیه‌مون چی بچه ها؟ 4 5 ضرب در 10. چون سانتیمترن اینا، حتما باید همه رو به متر تبدیل کنیم. آفرین، دیگه همتون اینا رو یاد گرفتید. وقتی که شما اینا رو تقسیم کنید، حجم جدید شما 4 5 تا 20 ضرب در 10 200. توی مخرجم یه 1 با 6 تا صفر دارید. 2 تا صفر رو از صورت و مخرج ساده که بکنید، حجم اولیتون میشه 2/10,000 متر مکعب. همه این کارا رو انجام دادیم که سانتیمتر بشه متر، سانتیمتر مکعب بشه متر مکعب. حالا میگه به اندازه 100 درجه افزایش دما میدیم. دماشو 100 درجه داریم بالا میبریم. این میشه اختلاف دمامون. به جای اینکه بگه از این دما رسوندیم به اون دما، یهو گفته افزایش دماش اینقدره. این میشه دلتای تتا. آلفا هم تو مسئله بچه‌ها داریم میبینین داده، گفته حجم جدید رو پیدا کن. 2 تا راه دارم، یا از این فرمول یه مرتبه برم، یا اول این و بعد این. من راه دوم رو انتخاب میکنم. همیشه میگم اول میام دلتا ویمو پیدا میکنم. 3 تا V1 آلفا دلتا تتا رو در هم ضرب میکنیم. خب افزایش حجم میشه 3 ضرب در V1 هم چقدر شد بچه ها؟ 2/10,000. میتونید کسری بنویسیدش یا اعشاری، هیچ تفاوتی نمیکنه. آلفای شما بچه ها مسئله داده 6 ضرب در 10⁻⁴ و دلتا تتام که شد چی بچه ها؟ 100. بهتره که اول این 100 رو با این 10,000 ساده کنین. همیشه ساده کردن کار ما رو آسون تر میکنه، محاسبات رو راحت تر میکنه. 3 2 تا 6 6 تا 36. این 100 مخرج رو میبرم روی این 10⁻⁴. میدونید بیاد بالا میشه 10⁻⁴ با منهای 4 میشه 10⁻⁻6. واحدش متر مکعب، فراموش نشه. وقتی افزایش حجم رو پیدا کردیم، حالا به من گفته حجم جدید، یعنی بی ثانویه رو پیدا کن. حجم جدید رو که میخوایم دوباره میگیم دلتا وی، میشه V2 منهای V1. دلتا وی من شد 36 ضرب در 10⁻⁻6. وی ثانویه رو میخوایم پیدا کنیم. حجم اولیه‌مون هم 2/10,000 بود. حالا اینجا برعکس همیشه که ما عددا رو نماد علمی میکنیم، اینجا میخوایم از نماد علمی اینا رو خارج کنیم. یعنی به جای 36 ضرب در 10⁻⁻6 من یه 36 میذارم، میشمرم 6 رقم ممیزم رو میبرم عقب. 1 2 چند تا صفر بذارم که بره عقب؟ 6 رقم، مسلما 4 تا. یه V2 اینجا داریم، یه 2/10,000. حالا این معادله رو باید حل کنیم. معادله جمع و منها داره، پس اینو ببرم اونور با 36/10,000 جمعش کنم. همیشه ممیزا زیر همه
صفرا رو میذارید و عددتون رو جمع میکنید. میشه 236 میلیونیوم حجم جدید. عدد یه ذره فضاییه ولی نترسین. این میشه حجم جدیدمون بر حسب متر مکعب. اگر دوست داشتید تو اینم بذارید براتون یه توضیح اینجام بدم. V2 مساویه حجم اولیه‌مون بچه‌ها 2/10,000 در 1 به علاوه 3 تا آلفا. آلفا چی بود؟ 6 ضرب در 10 به توان -4. 6 ضرب در اختلاف دما که 100. دوباره اول اینا رو در هم ضرب کنین، با 1 جمعش کنید و در 2/10,000 اگه ضرب کنید حتما همین جواب رو پیدا میکنید. امتحان کنید ببینید درسته یا نه. خبرش رو به من بدین تو کامنت ها. حتما تمرین رو خودتون دوباره حل کنید. ویدیوها رو امیدوارم استفاده کنین ازش حسابی. لایک و کامنت و سابسکرایب فراموش نشه. خسته نباشید. خدا حافظتون.